سلام علیکم شاگردای محترم، امید است که جور و صحتمند باشین. درسایی را که این 2 هفته می خوانیم، یعنی هفته 9 و 10، اینا را هم درباره کروپ یعنی بدن و هلسا یعنی صحت، درباره کروپ و هلسا است که دیگه ما موادش یعنی دیگه اگر درس ها چیزا ضرورت داشتین میتونین دینمی بلوگی که lisasaclass.wordpress.com دی شما زیاد دیگه چیزها رو پیدا کرده میتونین و هر چیز رو میتونین روزانه سفر باز کنین دیجا ببینین که لیسا برتون چی نوشته کرده و اگه این رقم نمیتونین نوشته کنین میتونین در کویر کود هم باز کنین و از این طریق برین دو صفحه که دو لیسا برتون مواد میمانه. خب صفحه اولی ای هفته 9 ایسته که شما یک اور لیسته یعنی لیست لغت یا لیست کلمات که در هفته 9 است. دیگه نوشته شده over 10 minuter varje dag. میگه over تمرین کنین 10 minuter 10 دقیقه varje dag هر روز، یعنی کلمات شما 10 دقیقه باید هر روز تمرین کنین. کلمه اول یا جمله اول که نوشته شده اینجا یا behöver من ضرورت دارم، eller یا من ضرورت دارم. هست مدیسین دوای سرفه کردن است. هست سرفه را میگه، مدیسین هم دوا میشه. دیجام بوکا میشه رزرو کردن یا یک چیز را که آدم بوکا میکنه، یعنی مطلب یک چیز را که آدم فرمایش میده. البته آف بوکا پس تضاد کلمه بوک است، یعنی یک چیز را که شما فرمایش دادین او را پس کنسل که میکنین. آف بوک یعنی کنسل کردن. این تبلت یک گولی یا قرص یا یک تبلت است و بوکا یک دفعه دیگه یک چیز را فرمایش دادن، یعنی وقتی که مثلا شما که دکتر وقت بگیرین و وقت و شما در وقتتان مطلب به شما جالب نباشه یا میخواین که وقت تغییر بدین یعنی مشکل دارین که وقت برین، بالاخره باز شما میگین یا بوکر اوم مینتید یا الر یا ویل بوک اوم مینتید. بوک اوم منظورش هست یعنی این وقت نه دیگه وقت، یعنی به این معنا که کنسل نکدین، البته وقت فقط تغییر میتین. وقتی که تغییر میتین باز او را بوک اوم میگه. ورک تبلتر، ورک و اونت یک معنا داره. ورک تبلتر گولی درد یا دوای درد، البته تبلتش. یا ویل ما میخواهم یا ما میخوایم. هلست تبلتر گولی به خاطر گلو، وقتی که گلوی تان درد میکنه یا خارش میکنه یا کدام مشکلی دارین میتونین یک رقم گولیگک است که به نام هلست تبلتر است و آدم میتونه در دانه خود بچوشه و بالاخره تبلتش گولیش خوب میشه. هلست تبلتر نارو میگه. یا هار ما دارم الرژی مدیسین، دوای الرژی مدیسین در بالا هم گفتم که دوا رو میگه و الرژی هم الرژی شد. یاگ ما استم، یا هار و یا فرق داره. یا هار ما دارم یا ما استم. نس سپری یک سپری است که با در بینی استفاده میشه وقتی که بینی کسی بند باشه یا زیاد میریزه. البته تنها نسپری به خاطر که وقتی بند باشه بینیتون باز استفاده میشه، یعنی سپری به خاطر بینی. و کن یا یلپدمه چی کده ما میتونم که کمکت کنم، یعنی وقتی که از یک نفر پرسان میکنین که ما چی کمک کده میتونم کدت، باز میگین و کن یا یلپدمه. یگان وقت شما در مغازات برین دو مغازه هم یگان وقت پرسونال میگه که و کن یا یلپدمه چی کمک کده میتونم کدت. ات اپوتک یک دواخانه. تک ده پسر برا، ای تک خود تشکر شد. ده پسر برا بسیار خوب یا مناسب است. وقتی که یک چیز را شما مثلا میخرین یا مثلا یک کس برتان میگه که این خوب است یا نیست، اگر او در جانتان جور مثلا کالا باشه کدام رنگ باشه با شما میگین که این مناسب است یا جور است در بدن ما. پسر برا یعنی جور میایه. ات رسپت یک نسخه را میگه. و خودی خو یا 1177 که میبینین این یک شماره است که دیجا آدم زنگ میزنه و بالاخره دی شماره میتونه آدم
کت دکترها و نرسا یا پرستارا گپ بزنه درباره صحتتان یا درباره اگر کدام سوال دارین کدام مشکل دارین، باز اینا برتان راهنما میکنه و شما را مثلا براتون میگه که دکتر برین یا نرین، در خانه اگه باشین چی چیز کنین چی چیز نکنین. یعنی علم خودی خو یک شماری فقط با دکترها و نرس هست که آدم کتش درباره صحت خود میتونه گپ بزنه وقتی که مریض باشین. البته ریسپت فری، بدون نسخه. ما شما میفهمیم که در سویدن هر چیز با بدون نسخه نمیتونیم بگیریم، مگر یگان تا چیزا رو میتونیم بدون نسخه بگیریم، مثل گولی سردرد یا مثلا هم تو یک پلاستر یا کدام چیز دیگه که میخریم، سپری میخریم، بالاخره ما میتونیم که بدون ریسپت بگیریم. اونو چیزا رو ریسپت فری میگه، فری آزاد میگه، ریسپت آن نسخه شد، یعنی بدون نسخه که یک چیز رو شما میگیرین او ریسپت فری است. این وورد سنترال میشه یک کلینیک. میریم بخیر پیش. دیجا کلیپ اوت over 2 minuter varje dag. میگه اینا را قیچی کنین و هر روز 10 دقیقه اینا را تمرین کنین. یعنی به ایمانا که عکس‌ها را ببینین و ببینین که نام اینا چیسته که در بالا لیست هم است، میتونین از نوشته کنین و بالاخره تمرین کنین. و یا هم میبینین دیجا اینا ایجا هسته، یعنی و عکسای بالا با اینا کارتا رخ میخوره. عکس بالا هر عکس پشت سرش نمی کلمه میایه. یعنی ایره میتونین تمرین کنین روزانه که عکس ببینین چی نام داره، باز ببینین که صحیح گفتین یا غلط گفتین. ات اپوتیک یک دواخانه، ات ریسپت یک نسخه، ات ریسپت فری یک چیزی بدون نسخه که میخوردم. نه سپری چی بینی، هلس تابلت گلو، این تابلت یک دانه تابلت یا یک قرص یا دوا گولی. هست مدیسین دوای سرفه کردن. وورد سنترال کلینیک آف بوکا کنسل کردن. یا ویل ما میخواهم، تکت پسر برا تشکر، ای بسیار خوب است یا ای مناسب است، اوک یا هار مدارم. این لغت است و بالا مقصاش است. پیش میرین دیجا over 2 minuter varje dag. ایرام هر روز 10 دقیقه تمرین میکنه که دی کویر شما میتونین ایره بشنوین، سرشان بخوانین که اینجا شما میبینین دو حروف صدا دار است، او و او. هر دویشان اینجا آمده و ایره تمرین کنین تا که کتش آشنا شوین صداهایش. باز از این میرین پیش بخیر. دیجا هم است over 2 minuter varje dag. ایرام 10 دقیقه هر روز تمرین کنین که ستاولسر هجا کردن میگه. ترینم تمرین شد، تمرین است هجا کردن. یعنی دیجا هم شما میبینین که کلمات نو است یا البته حروف صدا دار است که او را شما تمرین کنین، مثلا تو لا، مثلا لو و نه. و می ترتیب در کویر کود است، شما میتونین را گوش بگیرین چند دفعه و پیش سرشان باز چند دفعه تکرار کنین تا که صحیح تلفظش یاد بگیرین. و بالاخره میرسیم به روز دوشنبه تاریخ اول مارچ است که در شما ببینین اسکریو مانگا گانگری رو میگه چند دفعه نوشته کنین. این چیزا فقط این طرف نوشته میکنین، پشتی نگردین که چند دانه خط است و دراز است و کم است، فقط این رو نوشته کنین. مثلا یا بهاور یا بهاور یا بهاور 3 دفعه کفایت میکنه. دیجا ما این چیز یا هر 3 دفعه این هر چیزا نوشته میکنین. پس که نوشته کردین میرین به صفحه دیگه. یا آسان شما میفهمین که draw a streak from ordet till red bill. منظورش است که از هر عکس یک دانه خط کش کنین با کلمه صحیح، یعنی هر عکس با کدام کلمه سر میخوره اونم رو خط کش میکنین تو یک خط کش میکنین فقط. باز از این میرین پیش بخیر، میرسین به صفحه سومش که اینجا هم این چیز است، خط کش کردن است از عکس تا با کلمه صحیحش. و اینجا هم دیکتامن است. دیکتامن خب میفهمین که املا را میگه، یعنی ایره شما گوش میگیرین و بالاخره اینجا نوشته میکنین که دوجا چی میگن، اول چی میگه، دوم سوم، هر کلمه را که میگه او رو فقط نوشته میکنین. یعنی لیسنا اوک سکریو اودن، گوش بگیرین و نوشته کنین. باز میرین پیش بخیر. روز سه شنبه لیا گور تیل اپوتیکت. این دختره که نامش لیا است و گور میره تیل اپوتیکت به دواخانه. ایرام دیجا گوش میگیرین که لیا دواخانه میره و اوجا چی کارا میکنه. تیستاگ باز اسکریو سوار på frågorna. اینجا سوال است درباره لیا. اوجا تکسش که گوش گرفتین سوالش جواب میتین. هور مور لیا، صحت لیا چطور است، نوشته کنین که چه رقم است. وار هندلر لیا، در کجا میخره و چی را میخره، کجا میخره و نوشته میکنین. اوک وارد شوپر لیا، چی میخره، وار کجا، وار چی میخره لیا. و کوستر پاکیتت، پاکت قیمتش چند است. و یور لیا همه، و لیا در خانه چی میکنه.
این کل چیزا رو در تکست بالا گوش میگیرین و بالاخره در زیر نوشته میکنین. میرین پیش. بخیر دیجا است اوت فران وکانیو از هفته نورا کلماتش که هر عکس شما میبینین و میبینین که در زیرش کدامش صحیح است. هر کدامش که صحیح بود یک دانه صحیح دقات اینا. اونا رو فقط یک خط میزنین تو. و از یون پیش میرین بالاخره لیسنا اوکلس. دیگه شما گوش میگیرین ترنا پراتا پا آپتیک داده و خانه آدم چه رقم گپ میزنه ایره گوش میگیرین و باز میخوانین که خود هی یا بهاور میبخشین هی سلام بهاور دو یلب کمک ضرورت داری هی یا هر اونتی هویدت ما سردر دارم دو بهاور دو هوید ورکس تبلیتر خی شما گولی سردرد ضرورت دارین یا ویل شاپ به هوید ورکس تبلیتر بله من میخورم یا مزارت میخورم گولیس درد سره باید بگیرم تا این تبلیت یک دانه گولی بگی وار فرد تیمی هر 4 ساعت فرد 4 میگه اوکی تک تشکر دبلیر 40 کرونر 40 کرون میشه تک تشکر اوکی کن یا بتالا کنتن میتونم که پولی نقد بتم یا دیگر برا ها چرا نمیشه یعنی میشه تک هیدو تشکر و خدا حافظ. بالاخره میرین پیش دیکتامن است یا میجا گوش میگیرین و نوشته میکنین که چی میگن اینا. بعد از این که پیش برین روز چهارشنبه اونستاگ است. اونستاگ این کلماتا که شما میبینین و در زیرشان فقط نوشته میکنین یک دفعه دیگه تکرار میکنین خلاص دیگه چیز نیست. یا ترجمه کنم برتان خو ریسیپت فری بدون ریسیپت بدون نسخه بوک کلمات است که شما در بالا خواندین یک وقت گرفتن فرمایش بدن کنسل کردن بوک عام با یک وقت دیگر گرفتن یعنی وقت تغییر دادن البته یا ویل ما میخوایم یا هار مدارم یا ما استم و کن یا یل پدمی کتی چی کمک کده میتونم کتیت و تک دی پسر برا و تشکری بسیار خوب است. و می ترتیب دوام میتین یا به هاور مزارت دارم هست میرسین دوای صرفه کردن این تبلیت یا گولی ورک تبلیتر درد گولی های درد هلس تبلیتر گولی های گلو میبخشین تا گولی های گلو تبلیت های گلو الرژی میرسین دوای الرژی یا حساسیت نه سپری یا بینی اتاپوتیک یک دواخانه ات ریسپت یک نسخه 1177 میفهمین که اونمون نمبر است این ورد سنترال یک کلینیک. بعد از اینکه پیش میرین اونستاگ دیجا اد بوکا اوک آف بوکا انتید وقت گرفتن و کنسل کردن یک وقت که دیجا شما گوش میگیرین اینا لیس اوک گوش بگیرین لیس بخوانین اوک پراتا گپ بزنین یعنی را بگوین اوجا که گوش گرفتین بالاخره جا میخوانین که چی نوشته است اوجا. هیا ویل بوک انتید سلام ما یک وقت میخوایم بگیرم و یه لرده درباره چی یا هر فیبر میکی اونتی هلسن متاو دارم و درد گلو دارم یا هر وی هار انتید کلوکنت و ما 2 بجه وقت داریم امروز یعنی وقت بیکار 2 بجه است. بازو میگه که تک ده پسر برای بسیار خوب است. هیا ویل آف بوک انتید وقتی که کنسل میکنین میگه یا وقت خدا کنسل میکنم بازو میگه نر هار روتید چی وقت داری که او را کنسل میکنی باز میگه ایدا کلوکنت و امروز 2 بجه اوکی تکسو میگید اوکی تشکر فقط همین قدر است. و بالاخره میرین در زیرشام اد بوک آف بوک انتید لیسنا گوش بگیرین و اسکریو و نوشته کنین هر چیز که دی کم از اوجا گوش بگیرین اونا رو شما پر کنین یعنی یگانتش نوشته شده یگانتش نیست او چیزی که نیست اون رو شما پر میکنین. باز از این میرین پیش بالاخره فروگور بوکاتیت پاور سنترالن دیجا کلمات سوالات هستن که دا وقت دا ور سنترال بوکا کردن چی رقم میشه هرمودو صحت چطور است نر بلیف دو خوک چی وقت مریض شدی ویل که سیمتوم هاردو چی مریضی هایی داری هاردو فیبر تاو داری هاردو هستا صرفه میکنی ویل که پرسون نمبر هاردو کدام پرسون نمبرت است ویل که ادرس هاردو ادرست چیستا ویل که تلفن نمبر هاردو کدام تلفن شماره داری و کنیا یل پدمی و چی کمک کدامی تانو میجام دیکتامن است را گوش میگیریم و دیکتامن نوشته میکنین. بالاخره میرین بعد تورشتاگ کیام تکست است که لیست نگوش میگیرین و میخوانین چند دفعه ایده کویر کد شما میتونین را بخوانین و ای را نوشته کنین و بالاخره بخوانین چند دفعه. خود دیگه باز میتونیم که در اوجه در مکتب یاد بگیرید تکست بالا را در زیر مکمل نوشته میکنین و باقیش ما باز بارتان در مکتب یاد میتونم که جمع سوالات هستی سوالا را صحیح جوابش شما خط میزنید کدامش صحیح است یعنی هر سوال یک سه دانه جواب داره که هر کدامش صحیح است او را فقط نشانی میکنین
و بالاخره اینجا هم لیست نمانگانگار دراستریک و اینجا هم گوش میگیرین و بالاخره هر کدامش که اینمی میخوانه و نمو رو فقط خط میزنین و بالاخره هم دیکتامین شد و دیکتامین هم خلاص میسد. اگر کدام چیزی بود